تو این ویدیو زیبا قراره بهتون آموزش نصب اون مود فیزیکی که من بازی کردم و خیلیاتونم پرسیدین، تو این ویدیو بهتون آموزش کاملش رو بهتون بدم و من فکر نکنم کسی تو کامیونیتی فارسی این رو آموزش داده باشه. یه نفر هست که اونم واسه یک سال پیشه و این نسخه‌ای که من میخوام بهتون معرفی کنم اینو نگفته. و این ویدیو ساعت 2 ظهر میاد و ویدیوی بعدی ساعت 2:30 میاد که حالا این ویدیو چون آموزشیه حس میکنم که روزایی که دو تا ویدیو میذارم خیلی احساس خوبی دارم و نزدیکترین به هم، میتونیم تایم بیشتری رو با هم حرف بزنیم. واسه همین این ویدیو رو لایک کنیم و کامنت بذارین، کامنت های برتراش رو من در آخر ویدیو همیشه نشون میدم، سابسکرایب رو حتما انجام بدین. واسه دانلود این مود تو کانال دیسکورد و تلگرام من عضو بشین. شما وقتی تو کانال دیسکورد و تلگرام من عضو شدین و این مود رو نصب کردین، از باید تیلانچرتون رو باز کنین. خب به این صورت میان تیلانچرتون رو باز میکنین و باید روی نسخه 1.20 هم هست، یعنی نسخه جدیده و روی نسخه 1.20 هم هست و باید حتما روی نسخه 1.20 فبریک باشه. وقتی که شما روی نسخه گذاشتین باید بیان روی فایل، یعنی وقتی که اون مود رو نصب کردیم و اون مود رو ریختیم باید بیان روی فایل تو بخش مود، یعنی به این صورت اینجا، و اون مود رو که الان اینجا میبینین هست فیزیک مود رو به اینجا اد کنین، یعنی میفرستین این تو. و واسه اجرای این مود ما اینجا چند تا مود دیگه هم داریم، یه دونه مود سودیومه، یه دونه آیریس برای زدن شدر، و سودیوم هم واسه اینه که FPS بهتری بهتون بده و بازیتون رو در کل خیلی روونتر میکنه. و یه دونه مود دیگه داریم که از همه مهمتره، اسمش فابریک ای پی آیه که اگه اینو کلا نداشته باشین اصلا مود کار نمیکنه، یعنی باید همه اینها رو در کنار هم داشته باشین. حالا من این مودها رو توی تلگرام و دیسکورد میذارم و از اونجا اینا رو نصب کنین. خب وقتی شما این همه کارا رو انجام دادین میذین روی 1.20 و رو اینتر دی گیم میزنین، بسیار عالی، تموم شد رفت. حالا بریم تو خود ماینکرافت، چون این خودش هم یه سری تنظیمات داره، بریم اینا هم بهتون نشون بدم و با هم بریم یعنی توی بازی و اجرا کنیم این مود رو. وقتی شما وارد ماینکرافت شدین باید تو بخش آپشن بیاین و این فیزیک ستینگ براتون اینجا بیاد، یعنی وقتی این نیاد مودتون کار نکرده، ولی خب به احتمال 100% اینجا میاد. وقتی که روی بزنین اینجا میبینین که به به فیزیک بسیار زیبایی رو میتونین از اینجا تنظیماتش رو اجرا کنی. حالا جنرال که واسه یه چیز کلیشه و البته من یه چیز خیلی مهمم بهتون بگم اینه که سعی کنین که این تایمش رو زیادتر کنین. یعنی چی؟ وقتی که تایم هر چقدر زیادتر باشه هر کاری که انجام میدین دیرتر تموم میشه. برای مثال اگه مثلا یه دونه بلاک رو بکنین و به این صورت در بیاد دیرتر اون حذف میشه، این حذف که نمیگه حذف میشه، در کل خیلی سلیقه‌ایه و تو همه چی هم هست، مثلا تو بلاک و توی بخش ما مثلا ببینین مثلا زده و لیمیتش مثلا 4 ثانیه زده، این طرف هم مثلا هست و در کل میشه اینا رو زیادتر کرد. و میگم کلی تنظیمات داره، مثلا اینجا ببینید برای دریا کلی تنظیمات داره و میتونید کلی به سلیقه خودتون و دلخواه در بیارین و مثلا میتونین که موج دریا رو زیادتر کنی یا مثلا رنگش رو فرق کنی و این ببینین اسنو به این صورته، ببین چقدر خفنه، یعنی کلن کیفیتش رو میبره بالا. حالا الان با هم بریم توی بازی و بهتون نشون بدم. حالا ما یه دونه ورد میسازیم، کریتیو هم میسازیم و بریم سری سراغ این بازی زیبا. و این مود روی سیستم های مثلا نرمال هم میاد، یعنی اگه که شدر نزنین و با سودیوم بیاین 100% روی سیستم های تقریبا پایین هم میاره و در کل خفنه. خب الان این اومد و من نیم چون این شدر رو زدم، شدر خیلی عجیبیه. خب الان ببینیم کار میکنه مود، ببینیم آره یعنی کار میکنه. من واسه یه تست اسنو میرم توی بایوم اسنو ببینیم که آیا اونجا هم به این صورت هست یا نه. خب اسنو پلنت، حالا ما میرم توی تایگو فکر کنم خفن تر باشه، بریم ببینیم که تو تایگو چطوریه. خب سری سراغ اینجا و بله از تو کوه اومدیم که اوه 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 او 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 او. چقدر خفن، همونجور که میبینین یه کیفیت واقعا فوق‌العاده داره، کیفیت برف همونجور داریم میبینین، چقدر هم نورپردازیش خفنه. و اگه بخوایم اینطوری ببینیم میبینین که مثلا اگه روی این علف ها رو ببرین مثلا بالا پایین میشن و کلا فیزیکش طبیعیه دیگه و خیلی خفنه. من تو برفش نیومده بودم و چقدر خفن. مثلا ببینین یه دونه ماب اینجا داریم،
این ماب رو میایم میزنیم و اون تایمی که مثلا این ماب هضم میشه طبق تنظیماتش، مثلا ببینید الان میبینیم ما میزنیم، ببینین خب الان ببینین این ماب تا 4 ثانیه هضم میشه، 1 2 3 4 مثلا رفتونه ها، چقدر جالب و عجیب. و این برگا رو اگه بزنیم اوه اوه کل برگش ریخته، یعنی چی؟ بذار ببینیم اگه ما اینجا شده رو عوض کنیم ما میتونیم کیفیتش رو بالاتر ببریم. شدر معروف کامپلیمنتری رو من میزنم که البته این هم خیلی کارتونه، میخوام ببینم به صورت فیلمی در میاد مثل Red Dead. خب فکر کنم که این شدر از همه بهتر باشه، البته یه خود نویز داره و اگه نویزش نداشت جز شدرهای خیلی خوب بود. البته میگن دیگه، بازم میگن همه اینا سلیقه‌ایه و حس میکنم اون شدر اولی ما از همه سبک داره، مثل میکاپ اولترافاست که بکنم همین اصلا بهتر بود و میتونی با همین بیاین عشق کنین و اینم شدر خیلی هم سبکیه. الان ما اینجا یه نوع ویلیج هم داریم، نمیدونم حالا ببینیم که این کدو رو بشه. اه صفحه سیاه شد که حالا ما سعی میکنیم با همین بمونیم. او این کدو آب تازه، کدو رو اگه بزنی خیس میشه، میبینی آب میزنه. در کل یه سری تنظیمات دیگه هم داره دیگه، مثلا میتونین کدو رو بیاریم و بشکنین، مثلا ببینین از رو کدو اینجور آب میریزه، چقدر عجیب واقعا. یخ هم اگه بشکنین مثلا کلش میشکنه، ببین اوه اوه چقدر خفن، میبینی کلش داره که کلی چیزای جالب داره و اینو میتونین خودتون بیاین تست کنین. و همین ما دیگه جای دیگه ای که تست نکردیم همین فقط برف رو تست میکنم، جای دیگهش رو تست کرده بودیم، من برف رو تست نکردم و گفتم که تو این ویدیو آموزشی بیام این برف هم بهتون نشون بدم. در کل چیز جالب اوش. و اگه میشد که مثلا یه دونه اقیانوس پیدا کرد و اون موجی خیلی زیادی که روی اقیانوسش هست خیلی جالب، مثلا نیا کنی روی آبای کم عمق زیاد موج نداره خب، و کیفیت سایه پردازش هم خیلی خفنه. ایول ایول به بسیار زیبا، بسیار دوست داشتنی. دمتون گرم که تا اینجا این ویدیو رو دیدین، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، اینم از کامنت برتر و تا ویدیوی بعدی بای.